سلام بچه ها، ما امروز میخوایم با یکی از دوستای عزیزمون که توی کره جنوبی سکونت دارن مصاحبه کنیم و سوالاتی رو ازشون بپرسیم که خیلی به دانشجوها میتونه کمک کنه و مفید واقع بشه براشون. خوشحال میشم که تو این ویدیو ما رو همراه کنید. سلام دوست عزیز، آتی جون چطوری؟ خوبی؟ سلام ممنون مرسی. آتی توی کره جنوبی به تحصیلات دکترا مشغولن و میخوایم که بهمون یه خورده کمک کنن در مورد اینکه شما بتونید با دانشگاه‌های اونجا آشنای بیشتری پیدا کنید و شرایطشون. میشه بهمون بگی که در کل چند تا دانشکده توی کره جنوبی هستش؟ توی کره جنوبی رو مطمئن نیستم، ولی دانشگاهی که من هستم 30 تا دانشکده مختلف داره. خیلی هم خوب. بعد این یعنی دانشگاه شما فقط رشته های مهندسی داره یا رشته های دیگه هم هستش؟ دانشگاه ما فقط برای رشته های علوم پایه و مهندسی و علوم تجربی هستش و فقط مقاطع ارشد و دکترا. ما دانشکده هامون نشنال ریسرچ اینستیتوت هستن، یعنی همزمان با کار کردن توی آزمایشگاه استادمون کلاس هم برمیداریم و وقتی که فارغ التحصیل بشیم مدرک میگیریم، ولی سابقه کاری هم داریم به عنوان R&D ریسرچر. خیلی هم خوب. بعد این دانشگاه UST مزایایی هم بهتون میده به جز اینکه خب گفتی تحصیلاتتون یه جورای کار محسوب میشه؟ همه دانشجوهایی که اینجا پذیرش میگیرن بورسیه فول فاند شهریه و هزینه زندگی میگیرن. بعد دانشگاه خوابگاه ارائه میده به بچه ها. مثلا دانشکده ما خوابگاهش تا 3 سال اجازه اقامت داریم. بعد کلاس های زبان کره‌ای به طور آنلاین و رایگان برامون میذارن که شبا هستش بعد از تایم کاری. دانشگاهمون یه مرکز کاریابی داره که بچه ها بعد فارغ التحصیلی میتونن ثبت نام کنن و اونجا ساپورت کاری برامون دارن. همینطور یه سری دوره هایی میذارن که شرایط ویزا رو برامون توضیح میدن یا آموزش رزومه نویسی و مصاحبه و این چیزا برامون دارن. بعد دانشگاه ما جزو 5 دانشگاهی هست توی کره که بعد از فارغ التحصیلی میتونیم ویزای خاص F27S رو بگیریم. ویزای F2 توی کره برای اقامت موقت هستش و شرایطش این هست که باید جایی قرارداد کاری داشته باشیم، ولی این نوع ویزای F27S بدون قرارداد کاری هم میشه اقامت این موقت رو گرفت. و 5 تا دانشگاه هستن که این ویزا رو میتونن بگیرن. دانشگاه ما UST، همینطور یونیست، کایست، جیست و دیجیست. و همینطور ما بیمه داریم، قرارداد کاری داریم و به خاطر اینکه قرارداد داریم بعد از اینکه قراردادمون تموم شد و فارغ التحصیل شدیم میتونیم سیورنس پی بگیریم، یعنی به تعداد سالهایی که اینجا کار کردیم یه جور حقوق بازنشستگی محسوب میشه که بقیه بورسیه ها این رو نداره. که خوب. بعد آیا بورسی های دیگه هم هستن توی کره؟ آیا مثلا وبسایتی چیزی هست که بچه ها بتونن چک کنن؟ انواع مختلفی از بورسیه توی کره جنوبی وجود داره. معروف ترینش بورسیه دولتی هستش که 2 تا وبسایت استادی این کوریا و NIIED میتونن بچه ها چک بکنن که اطلاعات کاملش رو داشته باشن. همینطور بورسیه های دانشگاهی هست که هر دانشگاهی فرق داره شرایطش، که توی خود وبسایت دانشگاه میتونن پیدا کنن. همینطور میتونن ایمیل بزنن به اساتید و با فاند استاد بیان، یا دانشجوهایی که با هزینه شخصی میان کره اینجا میتونن بعداً از یک سری بنیادهایی که توی کره بورسیه میدن بورسیه بگیرن، مثلا بنیاد سامسونگ، LG، دون فاوندیشن و خیلی جاهای دیگه هستن که بورسیه دارن برای دانشجوها. و اگه بچه ها به استادا ایمیل بزنن آیا استادا بهشون جواب میدن یا کلا نادیده میگیرن؟
کسایی بودن که جواب گرفتن و پذیرش گرفتن اومدن. خود من زمانی که ایمیل میزدم جواب نمیگرفتم، چون اکثرا این دانشگاهایی که ایمیل میزدم خودشون بورسیه دانشگاهی داشتن، ولی بازم هستن کسایی که جواب بگیرن و بورسیه بگیرن. که خوب. حالا یه ذره در مورد خود کره حرف بزنیم. ویژگی‌های مثبتش چیه؟ بهترین و بزرگترین ویژگی مثبت کره جنوبی از نظر من امنیتش هست. اینکه میتونی وسایلت رو مثلا گوشی و لپتاپت رو توی کافه یا هر جایی بذاری و بری، هیچ کس دست نمیزنه. یا شبا کل شب میتونی بیرون از خونه باشی و واقعا خطرناک نیستش و نایت لایف خیلی خوبی داره توی کره به همین دلیل امنیتی که داره. بچه‌هایی که میخوان بیان برای تحصیل اینجا بورسیه های خیلی زیادی هست، کارآموزی با بورسیه میشه اومد، ساپورت تحصیلی برای دانشجو خیلی زیاده، طبیعت خیلی زیبایی داره، 4 فصله و خیلی جاها میشه از طبیعت لذت برد. بعد کشوری هست که خیلی فان تفریحات جالب و زیادی داره، مثلا اتاق آواز هست، اتاق عکاسی هست، یا کسایی که به کی پاپ و کی دراما علاقه دارن میتونن کنسرت برن یا مثلا سلبریتی ها رو ببینن. یه ویژگی خوبش برای دانشجوها اینه که میتونن کار پاره وقت در حین تحصیل داشته باشن، ولی این یک سری قوانینی داره، اینکه تاپیک 3 یا به بالا باید داشته باشن و از دانشگاهشون اداره مهاجرت اجازه بگیرن، ولی اگه این شرایط رو داشته باشن بعدش میتونن کار پاره وقت پیدا بکنن. بعد یک سری کلاس های دولتی و رایگان زبان کره‌ای هست که اونجا کسایی که مثلا نمیتونن هزینه کالج بدن میتونن اونجا زبان کره‌ای یاد بگیرن. بعد سیستم حمل و نقل مترو و اتوبوسش خیلی دقیق و ارزون قیمت و خیلی شرایط خیلی مناسبی داره. کلا کشور کره همینطور تکنولوژی خیلی زیادی داره، برای همه چی از اپلیکیشن ها استفاده میکنن و همه کاراشون اینترنتی هست، برای همین کارهای اداری خیلی سرعتش بالاست و اصلا معطلی نداره و کلا کشوری هست که رفاه خیلی بالایی داره و مثلا سیستم حمل و نقل زمستونا بخاری داره، تابستونا کولر میزنن، یا همه جا دستشوی تمیز هست، توی کافه ها، مرکز خریدها، همه جا. و به طور کلی یک سری امکاناتی فراهم دیدن که به خارجی‌ها کمک کنن، مثلا یک لاین های تلفنی هست که اگر سوالی داریم زنگ میزنیم کمک میکنن. خیلی هم خوب. یه ذره در مورد این تفریحات میخوای اگه وقت هست یعنی اطلاعات داری حرف بزنیم. تفریحاتش بجز اینکه این گفتی کاریوکه و این مثل کامیکان و اینا، بجز اینا دیگه چی هست؟ کره خیلی به فستیوال علاقه دارن و توی دانشگاه ها فستیوال دانشجویی برگزار میشه، خواننده‌های معروف رو دعوت میکنن میان توی دانشگاه ها کنسرت میذارن که واسه خود دانشجوها حالا یا رایگان یا هزینه خیلی کمتری داره. بعد فستیوال های سراسری و کشوری هست، مثلا فستیوال گلای بهاری، فستیوال گل روز، فستیوال آتش بازی که توی پاییز دارن و خیلی بزرگه. بعد الان تابستون نمایش درون دارن کنار رودخونه، یا مثلا تولد بودا که میشه فستیوال فانوس‌های بودایی دارن، ولی اینا اکثرا رایگانن، برای دانشجو هم خیلی راحته که برن و اینا رو ببینن. بعد کره به خصوص شهر سئول مکانهای تاریخی خیلی زیاد داره یا موزه های زیادی هست. بعد موزه ها بلیطاشون یا رایگان یا برای دانشجو خیلی تخفیفای خیلی خوبی میذارن. نمایشگاه هنری زیاد هست، آثار مثلا هنرمندای معروف یا نمایشگاه آثار هنرهای دیجیتال میان، کسایی که هنر دوست دارن خیلی میتونن لذت ببرن. کسایی که مثلا فعال هستن میخوان ورزش بکنن میتونن دوچرخه اجاره بکنن، تو همه نقاط شهر دوچرخه برای اجاره کردن هست و میشه کنار پارک و رودخونه و دریاچه ها و اینا رفت برای دوچرخه سواری. و مثلا یک سری محله ها هستن نزدیکای دانشگاه های بزرگ که دانشجوها اونجا اجرا میکنن، مثلا رقص و آواز و نمایش خیابونی و اینجور چیزا. مثلا محله هونگده یا کنار محله شینچون اینا خیلی معروف هستن که این برنامه ها رو دارن.
و دیگه اگه کسی بیشتر پول داره میتونن کنسرت برن، نمایش میوزیکال برن، یا بار و کلاب و کافه و رستوران و اینجور چیزا. و یه ذره در مورد مردم خود کره حرف بزنیم. چه جور مردمی هن؟ کره یا خیلی پرشور و اشتیاقن، خیلی پر سر و صدان، خیلی اکتیون، اهل ورزش کردن و رقص و موسیقی و اینها خیلی زیاد هستن. بعد علاوه بر این خیلی هم الکل میخورن. بعد شبا بساط الکل خوردنشون خیلی برپاست، واسه همین خیلی آدمای شنگولی هستن. و اینکه مردم خیلی به ظاهر اهمیت میدن. مردم کره برای هم خیلی خوشپوشن، خوش لباسن، همیشه تمیز و مرتبن و خیلی میبینی که مردم عادی مثلا لباس دیزاینر و برند و اینها پوشیدن، کیف لویی ویتان دارن و اینا، اصلا عجیب نیست که کره خیلی به پوستشون میرسن، جره پلاستیک زیبایی میکنن. واسه همین آدم که میاد اینجا حس میکنه که رقابت هست و باید به ظاهرش هم برسه. بعد خیلی مردم سخت‌کوش و خیلی کاری هستن، همه کاراشون رو سعی میکنن به بهترین نحو انجام بدن و خیلی اهمیت میدن به کار و بخش بزرگ و مهم زندگیشون کارشونه و هویتشون رو با کارشون تعریف میکنن. با خارجی ها مؤدب و مهربون هستن و چون میدونن خارجی ها خیلی وارد نیستن به قوانین اینجا، بیشتر اهمیت میدن، کمک میکنن، یعنی مثل مهمون رفتار میکنن با خارجی ها. و توی محیط بیرون من رفتار نژاد پرستانه به اون صورت ندیدم، ولی یه چیزی که هست، با خارجی ها صمیمی نمیشن و دوست نمیشن. یعنی اینجا باید محترمانه رفتار میشه ولی دوست کره خیلی سخت پیدا میشه. حالا یه چی در مورد کار گفتی، ساعت کاری اونجا چجوریه؟ ساعت کاری مثلا ما 9 صبح تا 6 بعد از ظهر ساعت قانونی کاریمون هست، ولی خیلی اوقات مجبور میشیم که اضافه کاری انجام بدیم به خاطر اینکه کار تموم نشده. اضافه کاری برای دانشجوها حقوق نداره، ولی توی شرکت ها میشه حقوق اضافه کاری هم گرفت. یعنی اینجوری میشه ساعت نرمال برای یه روز میشه چیزی حدود 8.5-9 ساعت؟ تایم نهار مثلا 1 ساعت تایم نهار هم هست. ما اینجا نیم ساعته. جالب شد. دیگه بعد امکانات تفریحیم که حرف زدیم، ویژگی منفی چی؟ آیا ویژگی منفی داره کره؟ برای کسی که اومده اینجا و زبان کره‌ای بلد نیست، زندگی اینجا خیلی سخت میشه، چون مردم کره به انگلیسی زیاد وارد نیستن و همه چی رو باید به زبان کره‌ای براشون توضیح بدیم یا به زبان کره‌ای باید حرف میزنن و انتظار دارن متوجه بشی. برای همین باید حتما زبان کره‌ای رو یاد گرفت و زبان ساده‌ای نیست، خیلی سخت هست، قوانین گرامرش و لغاتش خیلی همه شبیه همن و مشکل داره یک مقداری. از فرهنگ کره‌ای خیلی فرق داره با ایران. فرهنگ آسیای شرقی هست که حتما باید آشنا باشی و بدونی مثلا چجوری با بزرگترها با احترام حرف بزنی یا آداب مثلا آداب رسوم اجتماعی چطوری هست و اینها. خیلی کار داره تا یک نفر یاد بگیره اینا رو. یه مشکل دیگه که ایرانی‌ها زیاد دارن اینجا غذای کره‌ای هست، چون طعم غذای کره‌ای معمولا شیرینه یا تنده که فرق میکنه با سلیقه ما ایرانی‌ها و خیلی همون دوست نداریم. یه چیزی که اینجا خیلی اذیت میکنه آب و هوای مرطوبش که توی تابستونه که خیلی شرجی میشه و توی زمستونا خیلی سرده. شرجی بودن هوا توی تابستون همینطور مثلا باعث وز شدن مو میشه و اذیت میکنه. و توی محیط اجتماعی رقابت کاری زیاده و استرس زیاده، چون که کشور کوچیکی هست و اکثر جمعیت توی پایتخت زندگی میکنن و همه جوونا دارن رقابت میکنن واسه پوزیشن‌های تحصیلی و کاری و اینها. خیلی جو خیلی سختی هست برای کار کردن و تحصیلات اینها اینجا. یک بدی دیگه هم که برای مهاجرت داره، فرایند اقامت و پاسپورت گرفتنش نسبت به کشورهای مهاجر پذیرتر یه مقدار طولانیه و فروشگاه و رستوران‌های ایرانی هم نیستش، واسه همین خیلی یکم برای ایرانی حس غربت داره.
یعنی اصلا پیدا نمیشه یا مثلا هست ولی مثلا یه دونه تو شهر سئول که فقط باید بری اونجا؟ یکی دو تا اینجوری، خیلی کم. و یه سوال دیگه من دارم، مثلا اونجا تو محیط کاری تبعیضی بین، یعنی تبعیض جنسیتی هستش؟ مثلا بگی مرد حقوق بالاتر میگیرن یا زن مورد آزار اذیت قرار میگیرن و اینجور چیزا؟ به لحاظ قانونی حقوق مرد و زنان فرق نداره، ولی این گلس سیلینگ که میگن که زنها به پوزیشن های بالاتر به سختی میرسن اینجا هم وجود داره. و یه چیزی که هست، یه تبعیضی که بر علیه زنان هست اینه که خانوما بعد از مرخصی زایمان خیلی سخته براشون به سر کار برگردن یا پوزیشن خوب بگیرن. این تبعیض وجود داره، ولی غیر از اون آنچنان مشهود نیست، حالا حداقل برای من که فعلا دانشجوام.